یکی از پررمز و رازترین شخصیت‌های دنیای ارباب حلقه ها باروگیه که تو معادن موریا بود. اینکه چه اسمی داشت و از کجا اومده بود و اصلا منتظر چه چیزی بود. میخوام در مورد یه لقبی که به باروگ موریا دادن صحبت کنم که خیلی جالبه. پس با من همراه باشید. نبرد گاندور علیه باروگ نه تنها یه لحظه بزرگ تو ارباب حلقه ها بود، بلکه یه رویداد بزرگ برای کل سرزمین میانه حساب میشه. گفته شده که این موجود ترسناک که با نام دورینبان شناخته میشه از خود خلقت جهان آردا پیرتر بوده و یکی از قوی ترین موجوداتی بود که روی زمین وجود داشت. به خاطر قدیمی بودنش دورینبان تنها اسمی بود که به باروگ نسبت داده شد. اما دقیقاً این نام چه معنی میده؟ قبل از خلقت آردا باروگ‌ها ارواح نورانی بودن که جزو دسته مایار حساب می‌شدن، همون نژادی که گاندور هم از اون دسته هستش. با این حال برخلاف شخصیت نجیب گاندالف، این ارواح توسط ارباب تاریکی اصلی یعنی ملکور که بعدها به نام مورگوت معروف شد فاسد شدن. به محض ورود به سرزمین میانه اونا به عنوان هیولاهای عظیم باروگ شکل و ظاهر جدیدی پیدا کردن و بیشتر زمین رو ویران کردن. سالها نبرد طول کشید تا مورگوت در نهایت همراه با اکثر باروگ‌ها شکست خورد. اگرچه گاندالف تو اون زمان با یکی از اونا روبرو نشد، ولی بعدها با یکی از باروگ‌ها تو موریا سر و کله زد. حالا بریم ببینیم دقیقاً قضیه از چه قراره و میشه فهمید که چرا بهش میگفتن دورینبان یا نه. پادشاهی خازادوم مشهورترین پادشاهی در بین تمام پادشاهی‌های دورف بود. دورف‌ها که در اعماق کوه‌های مهالود قرار داشتند با معادن پر از سنگ‌های قیمتی کمیاب که توی عمیق‌ترین کوه‌ها جاسازی شده بودند تونستن باعث رشد اقتصادشون بشن. بیشتر از 1000 سال قبل از وقایع ارباب حلقه ها پادشاه دورف دورین ششم رو این سرزمین فرمانروایی میکرد که از یک سلسله سلطنتی طولانی که برمیگشت به خلقت اولین دورف ها ادامه داد. دلیل خانواده سلطنتی دورف که دورین نامیده میشد، مردم خازادوم نام دورین رو به خود گرفتن و این قوم بودن که بیش از حد عمیق و با حرص و طمع حفاری کردن. در ناامیدی خود از پیدا کردن میتریل بیشتر به طور تصادفی باروگ خفته رو آشفته حال کردن و نابودی پادشاهی خودشون رو رقم زدن. با وجود اینکه باروگ تنها بود ولی تونست در مدت 1 سال کل دورین رو از بین ببره. تو سال اول حمله باروگ دورین ششم و پسرش ناین اول در نبرد کشته شدن و به خاطر این اتفاق مردم مجبور شدن خونه خودشون رو ترک کنن. بنابراین باروگ به خاطر این کار دورینبان نامیده شد. با این حال خط نسل دورین به طور کامل از بین نرفت، زیرا تراین در ردیف بعدی برای تاج و تخت بودش و مسئولیت مردم رو بر عهده گرفت. با این حال دورف‌ها پراکنده شدند و بی خانمان در سراسر سرزمین میانه پرسه می‌زدند. برای بیش از 1000 سال دورف‌ها نگاهشون به خازادوم بود و دائما ریسک می‌کردن تا با خطر کردن به سرزمین خودشون برگردن. زمان که به طور تصادفی گاندالف و یاران حلقه وارد معادن موریا شدن و بار دیگه باروگ رو آشفته حال کردن، ولی این بار نوبت جبهه خیر بود، چون پس از یه نبرد طولانی که به قیمت جون باروگ تموم شد، گاندالف یه بار برای همیشه دورینبان رو کشت. این اتفاق باعث شد تا دورف‌ها امید بازگشت به وطنشون چندین برابر بشه.
البته معلوم نیست که آیا دورینبان آخرین موجود از نوع خودش بود یا خیر، ولی همیشه این احتمال وجود داره که باروگ دیگه‌ای در تاریکی اعماق کوههای مه‌آلود پنهان شده باشه. با این وجود دورف‌ها سرانجام پس از شکست ساورون به خازادون برگشتن و ثروت خودشون رو پس گرفتن و تونستن یه دوره پر از صلح و دوستی رو شروع کنن. آیا احتمال حضور یه باروگ دیگه‌ای تو اعماق خازادون وجود داره یا ممکنه باروگ‌های دیگه‌ای تو مکان‌های مختلف سرزمین میانه مخفی شده باشن؟ نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. دوستتون دارم. خدافظ.